این رندری هست که یکی از دانشجوهای من گرفته و ما میخوایم با تغییر دادن یک سری پارامترها در فتوشاپ کیفیت این رندر رو ببریم بالاتر، از روشنایی، از میزان کنتراست، از واضح بودن تکسچر هایی که توی کار استفاده کردیم و به این نتیجه برسیم همونطور که میبینید. قبل از اینکه این آموزش شروع بکنم حتما لایک رو بکوب، برای دوستانتم بفرست، این پست رو ذخیره کن، حتما به دردت میخوره. بریم با هم ببینیم. خب دوستان عزیزم، من تغییراتی که اینجا دادم و انتخاب میکنم و دیلیت میکنم و در گام اول میام یک کپی میگیرم با کنترل J از این عکس خودم در نرم افزار فتوشاپ و بعد همونطور که میبینید این کلا کادر تصویر منم مشکل داره. این قسمت بالا اگه دقت بکنید کاملا مشکی شده و کادر مناسبی برای رندر در نظر گرفته نشده که من کلید C رو میزنم و این قسمت رو کراپ میکنم که داخل کادر اصلی من قرار بگیره و این تیرگی که بالای تصویر ما قرار داره دیگه ما نبینیم. بذارم میتونم بیارمش پایینتر و اینتر میکنم و اوکی. بعد از اینکه این کار انجام دادم در گام بعدی میتونم بیام در قسمت فیلترها و فیلتر کامرا را رو میزنم. بعد از اینکه فیلتر کامرا را رو انتخاب کردم و باز شد برای من، حالا ما میتونیم تغییرات رو این انجام بدیم. اولین کاری که من میتونم انجام بدم، میتونم میزان وایت بالانسش رو با تمپرچر کنترل بکنم که اگه بخوام یه ذره رندر من به سمت سرد بره یا به سمت گرم بره، چون من میخوام هر رنگی توی تصویرم رنگ خودش رو بگیره. مثلا دیوارم کاملا سفید باشه، یک میزان وایت بالانس رو به سمت رنگ سرد میبرم که از اون رنگ زردی که توی رندر من بود گرفته بشه. بعد از اینکه این کار انجام دادم میتونم بیام در قسمت اکسپوژرم رو یک میزان خیلی کمی بیشتر بکنم و بعد میتونم با هایلایت هام کار بکنم و یک میزانی روشن‌تر بکنم تصویر خودمو به این شکل. خب تا اینجا کافیه و بعد میتونم یک میزان خیلی کمی هم کنتراست بدم، یا از اینجا نمیتونم کنتراست رو یا میتونم کنتراست رو تغییر ندم، بیام در قسمت تکسچر برای اینکه بافت‌های تکسچرمون رو بهتر ببینیم میتونم یک میزان خیلی کمی تکسچر رو ببرم بالاتر و کلاریتی میزان وضوح تصویر رو بیشتر میکنم به این شکل. خیلی کم اغراق نمی کنیم توش، خیلی کم با یک بازی خیلی کم در حد 10. و بعد از اینکه این کار رو انجام دادم حالا میتونم بیام در قسمت کرو با کنترل کردن هایلایت ها، با کنترل کردن لایت روشنایی، دارک تاریکی ها و سایه های خودم کنترل داشته باشم. الان من یه هایلایت هم یه ذره مثلا ببرم بالاتر، هایلایت هم روشن‌تر میشن نقاط روشنایی، یا بیارمش پایین‌تر. حالا خیلی کم لایت ها نقاط روشنایی تصویرمو یه ذره میتونم روشن‌تر بکنم. دارک باز تیره های تصویرمو که باز من اینو یه ذره باز بیشتر میکنم که یه ذره تصویرم روشن‌تر بشه و با شادو هم میتونم رو سایه هام کار بکنم که سایه هامو خیلی کم تغییری من روش اعمال میکنم. اوکی میکنم، نتیجه رو مقایسه کنیم. خب تا اینجا خوب بوده، ولی وسط تصویرمون باز هم هنوز یک میزان تیره است. خب ما میتونیم چیکار کنیم برای اینکه یک ذره بتونم مرکز تصویر خودم رو روشن‌تر بکنم که ناخودآگاه چشم مخاطب به سمت مرکز تصویر بره؟ خب من میتونم بیام در ابتدا از ابزار سلکت استفاده بکنم و قسمت های مرکز رو اینجا انتخاب بکنم و بعد بیام در قسمت سلکت و اینجا بیام ترانسفورم سلکشن رو بزنم و که بتونم سلکشن خودم رو ترانسفورم جابجا بکنم. خب به این شکل من حدودا این راهیه قرار میدم، یه ذره میتونه بیاد پایین‌تر، اینجا دقیقاً و در مرکز حدودا قرار بگیره. خب خوبه، بذارم بیاد این سمت، سعی میکنم اون تقارن رعایت بشه توی تصویرم. خب خوبه. بعد از اینکه سلکت رو مشخص کردم حالا میتونم بیام در قسمت منوی ثابت سلکت مودیفای و یک فدر به قسمت لبه ها بدم با میزان 250. بعد از اینکه فدر رو دادم حالا میتونم بیام در قسمت ادجاستمنت ها ادجاستمنت کرو رو نسبت بدم و در حالتی که این قسمت سلکت بود ادجاستمنت کرو به همین قسمت نسبت داده شد. حالا من میتونم با کروی که اینجا در اختیار من قرار میگیره یه ذره مرکز تصویرم رو روشن‌تر بکنم، خیلی کم، حالا نه زیاد که بیام اغراق بکنم باز.
خب به همین میزان کافیه. حالا مجددا از کرو خودم کنترل جی میزنم و کپی میگیرم و کنترل آی میزنم که کرو من اینورت بشه و بعد باز مجددا کرو خودم به سمت پایین بیارم که دور تاثیر رندر من یک میزان تیره تر بشه و مرکز روشن‌تر بشه. خب حالا کنترل آلت شیفت ای رو میزنم که یک نتیجه از تغییراتی که دادم بگیرم و مقایسه میکنم. رندر قبل و بعد از اینکه ما این ویرایش ها رو اعمال کردیم چقدر عالی شد. حالا کافیه بخوام یک میزانی هم شارپ بکنم رندرمون که میتونیم در خود کامرا را شارپ بکنیم یا بیام در قسمت فیلترها با فیلتر آن شارپ ماسک دیتیل های ریز و دیتیل های بزرگ خودمون شارپ تر داشته باشم. خیلی ممنون که تا آخر این آموزش با من همراه بودی. حتما فتوشاپ رو بذارید جزء کارهای اصلیتون بعد از اینکه رندر رو گرفتین، چون فتوشاپ برای پست پروداکشن فوق العاده است.